تنگ شده به خدا. ما هم دل داریم، دلتنگ میشیم. گاهی وقتا میشه اینقدر دلم برای منصور خادم صادق تنگ میشه، اینقدر برای اون معانقه‌اش. یادش بخیر وقتی بهت میرسید شما رو بغل میگرفت میفشرد، تمام انرژی مثبتش بهت میداد. دلم تنگ میشه، دلم تنگ میشه. دلم برای نگاه‌های آخرین حسن عقل نگهدار تنگ میشه. حسن عقل نگهدار همیشه مواظب بود. من غرب بودم و جنوب بود، هم جزیره مجنون بود. تماس میگرفت با بیسیم که بابا حواستون به این آسید رضا باشه، این خیلی برو برمیره روی میدون مینا، خب میفته وسط میدون مینا. اینقدر دلبسته بودیم با هم دیگه، ولی من گذاشتمش اومدم، موند، رفت، با ماشینش هم رفت. 22 خط تیره 174. اینم شماره‌ای که زیادم نمیره. اشاره شما بهشتی هستید. تو بهشت که وارد شدیم اینی یک وانت تویوتا دم در بهشت ایستاده، کد روش 22 خط تیره 174. و حاج حسن اومده پایین میگه حوض کوثر نبود، بپرید بالا. حضرت زهرا میخوام برم، بپرید عقب. امام حسین میخوام برم، سوار شید. با هم حالت شوخ طبعش راننده سرویس تو بهشته، فرمانده، عزیز، مظلوم، غریب. خدا دلمون برای اینا تنگ میشه. دلم برای حسین جوان تنگه، دلم برای شهید اسلام نسب تنگه. بابا مردیم دیگه، دنبال شهید کسایا کجا بریم بگردیم پیدا کنیم اینا رو؟ رفت، انرژی مثبت رفت. اما انشالله گوشه چشممون بکنن دیگه، نگاهمون بکنن، همین کفایت داره. و بهتون بگم نگاه شهدا بود، دعای مادر بود. بابا مادر دستش از دنیا کوتاه شده رفته اوبر، بازم اوبر داره برات دعا میکنه. ای خدا، بابا بهشت الحق زیر پای مادران. شما که مادر دارید، اگه امشب کنار مادرتون نیستید فردا شب افطار برید پیش مادرتون، چون من از مادرم هم دستم کوتاه شد. ببخشید. وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا بديها إلا الله اشفع لنا إلا الله بین واژه مرگ و شهادت چقدر تفاوت هست؟ خیلی فاصله است. شاید مثال زمین تا آسمونه. مرگ یعنی رفتن، یعنی از یک جایی که دلبستگی داری و زیاد دلبسته هستی میان تو رو به زور میبرن. اما شهادت خودت میری. فرقش چیه؟ دنیا رو پشت پات میذاری، پشت سر میذاری، میگی دنیا با همه قشنگیاش برای شما و میری. فرقش چیه؟ خیلی فرق میکنه، خیلی فرق داره. خوش به حالشون. دیگه نمونه اینا نیست، دیگه فرصت ها نیست. شهادت یعنی همین، دنیا رو ببوسی بذاری کنار، بگی واسه شما من رفتم. آقای عزیز خیلی سخت، اگر آدم دستش